مسئله 4.90. توی این سوال یک درب نشون داده شده. میگه وزن این درب برابر 80 کیلوگرم هست و توی وضعیتی که این درب قرار داره موازی عضو آبی هست که زاویه 30 درجه رو داریم. میگه گشتاور اینی که این درب رو توی این وضعیت نگه داشته شده حساب کنید. خب برای اینکه مقدار این گشتاور حساب کنید ابتدا لازمه یه سری ابعاد اندازه یا زوایا رو پیدا بکنید. اگر من اینجا یک مثلث ترسیم کنم به این شکل، چون این خطوط موازی هستند با هم دیگه، این طول برابر 6 دهم خواهد بود، اندازه این طول بالا میشه و ضمناً این طول هم برابر 4 دهم میشه، اندازه این طرف میشه، چون یک متوازی الاعضاء ساخته میشه اینجا. و اگر طول 4 دهم رو در نظر بگیرید این ضلع مثلث هم میشود 5 دهم متر، به خاطر اینکه کل طول آبی 9 دهم بوده. خب حالا توی این مثلث دقت کنید که این زاویه هم 60 درجه هست، به خاطر اینکه اینجا زاویه 30 درجه داریم و زاویه سمت راستیش میشه 60 درجه. 60 درجه. پس زاویه اینجا رو هم ما داریم چقدر؟ 60 درجه. خب ابتدا من میام توی این مثلث قرمز رنگی که ترسیم شده طول ضلع BC رو حساب میکنم. توی ضلع BC میشه چقدر؟ میشه رادیکال ضلع نیم متری به توان 2 به اضافه ضلع 6 دهم به توان 2 منهای 2 برابر نیم ضرب در 6 دهم ضرب در کوسینوس زاویه ب. خب مقدار ضلع BC رو حساب کنیم. نیم به توان 2 به اضافه 6 دهم به توان 2 به اضافه منهای 2 ضرب در نیم ضرب در 6 دهم ضرب در کوسینوس زاویه بین و ازش رادیکال هم بگیریم. رادیکال میشه ممیز 56 صدم. پس طول ضلع BC 56 صدم است. حالا میام با استفاده از قانون سینوس ها زوایای مثلث رو حساب میکنم. اگر این زاویه رو اسمشو بذاریم آلفا، قانون سینوس ها میگه نسبت هر ضلع به سینوس زاویه مقابلش رو یک مثلث ثابته. یعنی نسبت ضلع BC که به دست آوردیم 56 صدم به سینوس زاویه مقابلش، یعنی سینوسش زاویه 60 درجه، با نسبت ضلع 6 دهم به سینوس زاویه مقابلش، یعنی سینوس آلفا، بایستی برابر باشه. خب سینوس آلفا می شود 6 دهم ضرب در سینوس 60 درجه تقسیم بر 56 صدم. میتونیم از این رابطه آلفا رو به دست بیاریم از سینوس معکوس. پس 6 دهم ضرب در سینوس 60 درجه تقسیم بر 56 صدم سینوس معکوس بگیرم می شود 68 و یک دهم درجه. 68 و یک دهم درجه. خب اگر آلفا 68 و یک دهم درجه باشه، اینجا من اگر یه خط ترسیم بکنم، چون این زاویه رو داشتیم 30 درجه، این زاویه سمت چپ می شود 60 درجه و میتونم این زاویه بتا رو از این طرف حساب کنم. زاویه بتا چقدر میشه؟ داریم زاویه 60 درجه به اضافه زاویه آلفا که 68 و یک دهمه به اضافه زاویه بتا باید باشه 180 درجه. پس میتونم زاویه بتا رو مقدارش رو به دست بیارم. میشه 180 منهای 60 منهای 68 و یک دهم میشه 51 و 9 دهم. 51 و 9 دهم. خب پس زاویه بتا 51 و 9 دهم هست. شکل رو من تمیز کنم. خب زاویه بتا 51 و 9 دهم هست. این زاویه من زاویه‌ای که مورد نظرم هست و لازمش دارم توی مسئله، زاویه‌ای هست که عمود در اصل مؤلفه عمود این عضو با AB یا با OD میسازه. یعنی این زاویه رو من نیاز دارم. اسمشو بذارم تتا. خب ببین من الان زاویه بتا رو به دست آوردم. این زاویه بتا هست که مقدارش هست 51 و 9 دهم. این زاویه کوچولو چنده؟ این زاویه اینجا. این زاویه اینجا 30 درجه هست. چرا 30 درجه هست؟ به خاطر اینکه شما این مثلث رو اینجا داری، این زاویه 30 درجه است. پس زاویه که اینجا ساخته میشه 60 درجه و چون عمود کردیم بهش، زاویه باقی مونده میشود
30 درجه. پس من اگه زاویه تتا رو بخوام، زاویه تتا برابر میشه با زاویه بتا که از 51.9 منهای 30 درجه. 51.9 منهای 30 درجه میشه 21.9. پس زاویه عضو BC با عمود، این زاویه کوچکتر اینجا، مقدارش هست 21.9. خیلی خوب، این طول ها، این زاویه به دست اومد. حالا میام سراغ حل مسئله. اگر من توی عضو آبی ما دو تا نیروی تکیه‌گاهی اینجا داریم، توی نقطه A داریم و توی نقطه B هم دو تا نیروی تکیه‌گاهی داریم، ولی توی نقطه B به خاطر اینکه BC عضو دو نیروی هست، به نقطه B یک نیروی تکیه‌گاهی وارد میشه در این جهت. پس من توی نقطه B تنها یک نیروی تکیه‌گاهی FB دارم. خب توی عضو آبی اگر من بیام گشتاور بگیرم، حول نقطه A و مساوی 0 قرار بدم، عکس العمل‌های A حذف میشه و فقط M باقی میمونه. پس من می‌نویسم M و M بایستی با حاصل ضرب این نیرو ضرب در بازوش برابر باشه. حاصل ضرب FB ضرب در، خب FB تجزیه میشه به یک مؤلفه عمود و یک مؤلفه افقی. مؤلفه افقیش که از نقطه A میگذره کاریش نداریم. مؤلفه عمودیش زاویهش همین زاویه کوچکتر 21.9 هست. پس میشه FB کوسینوس 21.9 ضرب در طولش که هست 9 متر. خب به این وسیله من یک رابطه بین M و FB به دست آوردم. هر دوتاش مجهول هست، پس نمیتونیم ادامه بدیم و مقدار M رو پیدا کنیم. ولی اگر مقدار FB رو پیدا بکنیم، میتونیم توی این رابطه جایگذاری بکنیم و مقدار M رو به دست بیاریم. خب حالا مقدار FB به چه شکلی به دست میاد؟ FB رو اینجا داریم. پس عضو دو نیرویی BC رو من اگر ترسیمش بکنم، این طرف یه دونه FB داریم و این طرف هم یه دونه FB داریم. همین FB به عضو OD هم وارد میشه. پس من میام عضو OD رو این دفعه میکشمش به این شکل. توی نقطه O2 تا عکس العمل خواهد داشت. توی نقطه C یه دونه نیروی FB خواهد داشت، این نقطه، و یک نیروی وزن هم داره که روی گرانیگاهش وارد میشه، یا روی وسط میله وارد میشه. نقطه G هست که نیروی وزن 80 کیلوگرم به اصطلاح که تو صورت سوال داده بهش وارد میشه. خب من میام توی عضو OD گشتاور میگیرم حول نقطه O. سیگما M رو حول نقطه O مساوی 0 قرار میدم. اگه حول نقطه O مساوی 0 قرار بدیم، این عکس العمل‌های تکیه‌گاهی حذف میشه و فقط دو تا نیروی FB و 80 باقی میمونه. خود FB تجزیه میشه به مؤلفه عمودش و مؤلفه افقی که مؤلفه افقیش از نقطه O میگذره، پس گشتاوری به ما نمیده و فقط مؤلفه عمودش باقی میمونه. خب پس می‌نویسم مؤلفه عمودش که میشه FB کوسینوس 21.9 ضرب در فاصلش، مؤلفه عمود ضرب در فاصلش که 14 باشه، ضرب در 14 بایستی با نیروی وزن که هست 80 ضرب در 9.8 ضرب در فاصله. نیروی وزن فاصلش تا نقطه O چقدر هست؟ من این فاصله رو لازم دارم. خب اگر من اینجا یک مثلث داشته باشم که زاویه‌اش 30 درجه باشه، من این طول رو میخوام. خب توی مثلث این طول میشه 8 ضرب در سینوس 30 درجه. پس ضرب در 8 ضرب در سینوس 30 درجه که نیم هست. خب میتونم به این وسیله مقدار FB رو به دست بیارم. مقدار FB میشه چقدر؟ مقدار FB میشود 80 ضرب در 9.8 ضرب در 8 ضرب در سینوس 30 درجه که نیم هست، تقسیم بر 14 تقسیم بر کوسینوس 21.9. مقدار FB میشه 845.8. خب حالا میتونم مقدار FB رو جایگذاری کنم توی رابطه M و مقدار M رو پیدا بکنم. میشه 845.8 ضرب در کوسینوس 21.9 ضرب در مقدار 9. مقدار M میشه 706.3
3 دهم نیوتن مقدار M به دست اومد.